در آغاز عصر مسیحیت یکی از خادمین کلیسا که یونانی ایشون بود و مسئول تعالیم کتاب مقدس می بود به نام اوگریو دیوینتو فهرستی از 7 گناه رو که به عنوان گناه کبیره هست رو اعلام میکنه، مانند غرور، طمع، شهوت، حسادت، خشم، تنبلی و همچنین اندوه و غم رو عنوان میکنه، که البته در قرن 16 پاپ گریگوری در کنار اون 7 نکته اما اندوه و غم رو برمی‌داره و به ازای اون شکم پروری رو میذاره به عنوان گناه. تا به امروز هزاران تعبیر و تفسیر نسبت به گناه عنوان شده و میلیون ها موعظه چه بسا شده در این رابطه، هزاران کتاب نوشته شده و چه بسا هزاران تعلیم اشتباه نسبت به گناه عنوان شده و خیلی هم پیروی کردن از این نوع تعلیم بدون اینکه آگاهی درستی رو داشته باشن، چرا که به ریشه اون نگاه نکردن، ریشه یابی نکردن. شخص توی هواپیما در کناری که کسی که کنارش نشسته بود به عنوان یک همسفر بود داشتن میرفتن، یه مقداری شروع میکنن صحبت کردن، وقتی با هم آشنا میشن این یکی رو میکنه به اون میگه ببینم کار شما چیه؟ میگه کار من مبل و تیویه. میگه مبل و تیوی خود فکر میکنه میگه ای وای من چقدر آدم خوششانسی هستم، اتفاقا من جدیدن یه خونه بزرگ خریدم، هم نیاز به مبل دارم هم نیاز به تلویزیون دارم. تا اون ساعتی که ما به هم برسیم به اون شهر شما به من به هر حال یه اطلاعاتی بده از شما یاد بگیرم. بابا چی داری میگی؟ مبل یعنی رو مبل میشینم، تیوی یعنی تلویزیون نگاه میکنم، من بازنشستم، کارم اینه. گاهی هستش که ما انتظار داریم جوابایی که از مردم میگیریم حقیقتاً جوابی درستی باشه برای زندگیمون، برای موقعیتامون، به طور خاص نسبت به گناه. اما آنچه که برای همه ما به وضوح قابل درک هستش تعریف ریشه گناه هست که در زبان عبری که عهد عتیق نیز نوشته شده و در زبان یونانی که عهد جدید اولین قلمروی انجیل بوده در رابطه نوشته شده، گناه رو به خوبی همه میدونیم، نزدن به هدف. هدف این بود که انسان شکل خدا بشه و نزدن به این تارگت، تارگتی که دلیل خلقت انسان بود. اما تعریف گناه فقط یک آگاهی و یک هوشیاری میباشد و نه رهایی از همه تمام آن موضوعاتی که گناه رو ایجاد میکنه در زندگی ما، و هرگز قصدش برای این نیستش که بیاد موقعیت گناه رو نسبت به تعریف برای ما مهیا کنه تا ما گناه نکنیم، چرا که تعریف ها رو ما خوب میدونیم، ما نسبت به موقعیت زندگی هم خوب میدونیم چگونه زندگی کردن میتونه باعث آرامش ما بشه، اما توان اون رو نداریم. پس تعریف اون نمیاد که گناه رو توجیه کنه، چون در خیلی از زمانها بدون هیچ مقاومتی ما به سوی وسوسه و گناه کشیده میشیم. بنابراین وسوسه توجیه گناه ما نیست. گاهی عادت به گناه میل گناه رو در ما ایجاد میکنه. گاهی احتیاجات و نیازها ما رو مجبور به گناه میکنه. اما تصمیم گیرنده نهایتا خود انسان هست. خودمونم این رو تجربه کردیم. گاهی بیتفاوتی نسبت ملکوت خدا گناه رو در چشم ما کمرنگ میکنه متاسفانه. گاهی تقلید از دیگران دلیل گناه ما میشه که ما نیز اون رو توجیه میکنیم برای خودمون، و گاهی تشویق آنانی که دوستشون داریم، اونهایی که باورشون کردیم، اونهایی که بهشون اعتماد داریم دلیل گناه شده. اما همه این دلایل نماد تصمیم و سخنی و عملی میباشد که انسان به خاطرش آفریده نشده. هدف این نبود، چون رضایت خدا در اون نبود و از سرشت حقیقی انسان آفریده شده شکل خدا دور شده. بنابراین به جای حیات جاوید مرگ روحانی نصیب شد، همون گونه که هفته گذشته دربارش صحبت کردیم، و به اون هدف نتوانست انسان برسه. یعقوب
در نامه‌ای که می‌نویسه در باب 1:14-15 این گونه اعلام می‌کنه: انسان وقتی دچار وسوسه می‌شود که مجذوب و فریفته شهوات خود باشد، یعنی کاملا تمرکز خودش رو از اون جایگاه درست که شکل خدا هست برداشته و دوخته به مکانی که میتونه نیازش اونجا باشه، میتونه استعدادش اونجا باشه، میتونه اونجا یک جبری باشه، یک موقعیتی باشه، میتونه کششی باشه، کشش درونی هستش، اما تمرکز اصلش رو از خدا چون برداشته فریفته میشه. از این رو هستش که ما میخونیم در نامه اول پتروس 5:8 اعلام میکنه که شیطان مانند شیر قران میگرده دنبال کسی که ضعیفه. کی ضعیفه؟ کسی در حضور خدا خوب نمونده تا از اون قوت بگیره، کسی که اعمال رسولان 1:8 خوب میدونه که از روح خدا پر شیم تا قوت بگیریم، اما هرگز در حضور خدا اونقدر نمونده تا اون قوت رو بگیره. کلام خداوند رو نیز باهاش در تماس و رابطه نبوده، پس این ضعف رو گرفته. میگه میگرده تا ضعیفی رو پیدا کنه و باعث هلاکت اون بشه و اون جایگاهی هستش که متاسفانه گامی رو ایجاد میکنه تا اون شخص نتواند به موقعیت درست بزنه. اعلام میده در نتیجه شهوت آبستن میشود و گناه را تولید میکند و وقتی گناه کاملا روش کرد، یعنی از تصمیم، بعد از تصمیم از فکر به تصمیم رسید و بعد اعلام میشه و بعد به عمل و بعد متاسفانه عادت میشه، کاملا روش کرد، باعث مرگ شخص نیز خواهد شد و نمیتواند توی اون جایگاه درست قرار بگیره نسبت به امنیت و آرام میشه، چون تمرکز اصلش رو رها کرده. روی این موضوع تکیه میکنم که ببینیم اونجاهایی که نقطه ضعف داریم نسبت به گناه تمرکزمون کجاست. اگر تمرکز ما در حضور خدا باشه مسلم بدونیم که هرگز این فرصت رو به گناه نخواهیم داد. شخصی با تمام خستگی وارد خونه میشه و همین که میبینه خونه به هم ریخته است داد میزنه: زن این چه وضعیه؟ حداقل خودت نمیرسی بچه‌ها بگو بچه‌هات خونه رو مرتب کنن و منظم کنن. یه خود فکر میکنه میگه من که بچه ندارم، بعد میگه میگه خوراکی هم نمیاد، حداقل یه خوراکی درست میکردی من گرسنمه. بعد فکر میکنه میگه اصلا این ازدواج نکرد که زن داشته باشه. ما چگونه هستیم؟ ما که گاهی به دام گناه میافتیم، ما چگونه نسبت به موقعیت زندگیمون عمل کردیم تا بتونیم تو اون جایگاه درست نیست بایستیم برای آنچه که میتونه برای ما حقیقتاً آن گونه باشه که درست و حقیقی هستش. شاعری اعلام میکنه: یا رب نظری بر من سرگردان کن، لطفی به من دلشده حیران کن. زمانی که به دام گناه میافتیم، اولین قلمروی ما برای رهایی از اون این هستش که از خداوند دست رحمتش رو بخوایم. یا رب نظری بر من سرگردان کن، لطفی به من دلشده حیران کن، با من مکن آنچه من آنچه من سزای آنم، آنچه از کرم و لطف تو زیبنده آن کن، آنچه که از فیض تو میاد، آنچه که در فیض و رحمت تو هستش، برای اینکه من بتونم به اون موقعیت و به اون کاملیت برسم که در قلمروی اول توبه و تقدیس هستش. چرا که اگر ما در رهروی توبه و تقدیس خودمون رو قرار ندیم، مدام در وجودمون این سرزنش ایجاد خواهد شد. وجدان ما رو سرزنش میکنه. به طور خاص کسایی که ماها که روح القدس رو داریم، این روح القدس هست که دلیل سرزنش و زخم‌های درونی ما نیز خواهد شد. از این رو قصیده داوود پادشاه بعد از اینکه داوود در اون احساس گناه قرار میگیره این گونه اعلام میشه: مزمور 32:3-5 هنگامی که خاموش میبودم، هنگامی که در حضور خدا سکوت کردم. برای همین سموئیل میگه در ابتدا در حضور خدا سکوت کنیم، چرا که این سکوت دلیلی میشه تا خدا با ما صحبت کنه، روح القدس با ما صحبت کنه. هنگامی که خاموش میبودم استخوانهایم پوسیده میشد از نعرهی که تمامی روز میزدم، که اشاره به ناآرامی هست که روح و روان و حتی جسم ما در اون حالت میتونه داشته باشه. چون که دست تو روز و شب بر من سنگین میبود،
یعنی بدون هیچ نوع آرامشی و رطوبت هم به خشکی مانند تابستان مبدل میگردید. به گناه خود نزد تو اعتراف کردم و جرم خود را مخفی نداشتم. عدم توجیه، به هیچ وجه توجیه نمیخواد بکنه داوود پادشاه. گفتم عصیان خود را نزد خداوند اقرار میکنم، یعنی اینکه اعلام میکنم که خداوند را من دلیل گناه هستم و نه دلیل دیگه ای. پس تو آلایش یعنی تمام گناهم را عفو کردی. اعتماد کامل به رحمت خدا. در زمان گناه اگر ما تمرکزمون رو بلا فاصله به رحمت خداوند بدوزیم، همون گونه که داوود پادشاه در این اعتماد توانست رهایی پیدا کنه از اون ناآرامی، این نیز نصیب ما خواهد شد و دلیلی خواهد شد که ما بتونیم در مسیر اون از اون دل شکستگی و پریشانی رهایی پیدا کنیم. داوود پادشاه به هیچ وجه اعلام نمی‌کنه که خدای من دیگه گناه نمی‌کنم، چرا که گناه متاسفانه در ذات انسان قرار گرفته. داوود پادشاه اعلام نمی‌کنه که من ریتمی از زندگیم رو طوری تنظیم کردم که از موقعیت گناه دور باشم. داوود پادشاه فقط از خدا این کمک رو می‌خواد که خدایا مرا ببخش، خدایا تحت رحمت تو من بتونم اون امنیت و اون آرامش رو داشته باشم. از این رو در مزمور 32:10 اعلام میکنه، غمهای شریر بسیار میباشد اما هر که بر خداوند توکل دارد رحمت او را احاطه میکند. یعنی فیض خدا، یعنی آرامش خدا، یعنی قوت خدا اون رو در بر میگیره. سعدی نیز اعلام میکنه، آسوده خاطرم که تو در خاطر من هستی، تو در وجود من هستی، تو در فکر من هستی. در کنار اینکه توبه قلبی، بیان اعتراف و ابراز پریشانی و پشیمانی در شخص رو نشون میده که هستش، اما یک تصمیم جدی لازمه این توبه هست تا ثمره خودش رو نشون بده که بعد از توبه اون شخص در چه جایگاهی ایستاده. و ضرورت بر این هستش که یک انسانی که بعد از توبه به رحمت خدا برکت میگیره، خودش در اون رحمت قرار بگیره و دلیلی بشه تا بتونه برای دیگران از طرف خدا دستی باشه. باز شاعر اعلام میکنه، خطا کردم تو بگذر از خطایم، ز توبه بگذر و افسون عطایم. به من این قوت رو بده، خودم نمیتونم قوت بیگناهی رو داشته باشم، خودم نمیتوانم به گناه نزدیک نشم. خطا کردم تو بگذر از خطایم، ز توبه بگذر و افسون عطایم. اگر از تو خطا کردم دوباره، تو بگذر باز چون هستی خدایم. تمام انتظار نویسنده این هست که خدا دست یاری او باشه، نه به توان خودش. چرا که زمانی که ما به توان خودمون میخواییم بای رو برداریم، همون جایی هستش که شیطان در دام هست، میگه دنبال یه شخص ضعیف میگرده. ولی وقتی خدا رو ما در نظر میگیریم، دیگه من ضعیف نیستم، میگه شما ضعیف نیستید. در زمانی که میبینید به هر دلیلی میل به گناه در شما ایجاد شده، پولس رسول این رو دید تجربه میکنه و در این تجربه در نامه رومیان اعلام میکنه، رومیان 7:21-25، به نظر میرسد در زندگی این یک واقعیت است، حقیقت رو نمیگه. میدونیم که واقعیت تبدیل به حقیقته، پس این چیزی نیستش که خدا در نظر گرفته باشه. به نظر میرسد در زندگی این یک واقعیت است که هرگاه میخواهیم کار نیک انجام دهیم، بی اختیار کار بد از ما سر میزند. البته طبیعت تازه مایل هستش که خواست خدا رو انجام بدم. پس انگار یک نفر داره پوش میکنه پولس رسولو. آیا چنین حسی شما تو زمان گناه داشتید یا نداشتید؟ که احساس میکنید انگار خودتون نیستید. وقتی میافتید میگید واو این چی بوده؟ برای همین از توجیه اینه من نبودم، دستم بود، تقصیر آستینم بود. چون نمیدونیم چه اتفاقی افتاده که گویا تو یک موقعیتی قرار میگیره شخص که پوش میشه، هلش میدن. سه نفر پایین یک صخره کنار یک دریاچه ایستاده بودن در کنار مردم و بالای صخره رو نگاه میکردن، میگفتن کی میتونه بره اون صخره یه شیجه بزنه بیاد.
مردم همه شنیدن این سه نفر اومدن گفتن اون گفت من میرم اون گفت من میرم مردم روی اینا شرط بندی میکنن. وقتی که این سه نفر میرن اون بالای صخره نگاه میکنن میگن واو خیلی بلنده میترسن، ولی یکی از اون ما میپره. وقتی میپره تو آب مردم دورش جمع میشن میگن چه حسی داشتی تو اصلا نترسیدی؟ میگه نترسیدی حس چیه؟ فقط من بگید کی منو هول داد. یه موقع گناه همینطوری هست، وقتی بیدار میشیم متوجه میشیم گویا اصلا ما نبودیم. پولس رسول داره این گونه به ما میگه، این رو نمیگه به خاطر اینکه ضعفشو بخواد معرفی کنه یا بگه من فروتن هستم، خیر، اشارهش به این هستش که خودفریبی نکنیم. به مسیح ایمان آوردیم، روحمون بخشیده شده، هوشیار باش، هر آن امکان داره گناه کنیم، هر آن امکان داره گناه بکنیم. به نظر میرسد در زندگی این واقعیت است که هرگاه میخواهیم کار نیک رو انجام دهیم بی اختیار کار بد از سر از ما سر میزند. البته طبیعت تازه هم مایل است خواست خدا رو انجام دهم، اما چیزی در عمق وجود من، در طبیعت نفسانی من هست که با فکرم در جنگ و جدال میباشد و در این مبارزه پیروز میشود و مرا برده گناه میسازد. شخصی که فرزند خداست، رسول مسیح هست، داره این رو میگه. گناهی که هنوز در درون من وجود دارد و در فکرم اراده می کند که خدمت گذار از جان گذشته خدا باشم، اما می بینم که هنوز اسیر گناهم. پس می بینید من در چه حالی هستم. طبیعت جدید من به من امر می کند که اعمالم پاک و خوب باشد، اما آن طبیعت کهنه‌ای که هنوز در من هست، عادتها، کشش‌های درونی، وسوسه‌ها، به سوی گناه کشیده می شود. وای که در تنگی های وحشتناکی گرفتار شدم. چه کسی می تواند مرا از چنگ این طبیعت مرگبار آزاد کند؟ و خودش جواب می ده، جوابی که همه ما نیز داریم. اعلام می کنه خدا را شکر این کار را خداوند عیسی مسیح انجام می دهد. و در نامه اول یوحنا یا 1:1 می خونیم که یوحنای رسول نیز اعلام می کنه در زمان گناه ما چی داریم؟ شفاعت کننده ای داریم. در زمان گناه، میگه همون موقعی که تو داری گناه میکنی شفاعت کننده ایستاده کنار تو و اون ناراحت تو هست که در این دام گرفتار شدیم. باز شاعری اعلام میکنه هزار مرتبه کردم فرار و دیدم باز، تو از کرم به من آغوش خیش کرده ای باز. فکر میکنیم گناه لذت داره، حالا برهای چند دقیقه یه چند ساعتی این رابطه رو با خدا نداشته باشیم، داریم فرار میکنیم، ولی چشمان خداوند در اون زمانم با ماست. به لطف و رحمت و عفو و کرامتت نازم که میکشی تو ز عبد فراری خود ناز. من دارم فرار میکنم ولی خدا به دنبال من هست، در فکر و اندیشه این هستش که من رو محبت کنه تا مبادا اسیر بشم. فقط لازم هستش که از اون غروری که گاهی ما رو به اینجا میرسونه که من هر روز کلام میخونم، من خادم خدا هستم، من کشیش هستم، من با وقت میدم، من 10:1 میدم، من هدایا میدم، از اون غرور ما آزاد بشیم تا بتونیم با فیض اون در جایگاه درستی قرار بگیریم. چرا که اگر اعلام میکنیم که ما گناه نمی کنیم، گناه نکردیم، مطابق نامه اول یوحنا 1:10 اعلام میکنه که اگر گوییم که گناه نکردیم او را دروغگو میشماریم و کلام در ما نیست، یعنی قدرت کلام در ما نمیتونه باشه و عمل نمیتونه بکنه. اما فروتنی و اعتراف نزد خدا و اعلام پشیمانی قلبی رحمت خدا رو همیشه آشکار کرده و آشکار خواهد کرد، مشروط بر این که مجال این رو بدیم به تعلیم در کلام خدا، به شنیدن از واعظین کلام خداوند، به عمیق شدن در حضور خداوند، تا زندگی ما یک ثمره خوبی داشته باشه از توبه. همون گونه که یحیی به فریسیان در متی 8 اعلام میکنه، میگه من شما رو میخوام تعمید بدم، تعمیدتون میدم، همتون هم اومدید، میدونید روزا روزای آخره، اما آیا ثمره توبه میارید یا نه؟ معمولا موضوع گناه یکی از سخت‌ترین موضوعاتی هستش که یک واعظ میتونه درباره‌اش صحبت کنه. اما واعظین
هرگز هرگز درباره گناه صحبت نمی کنن که شماها در اون زمان سرزنش بیاد، خیر، بلکه قرار هست آزاد شی. خودت رو آزاد کن. میآموزیم در هر جایگاهی، در هر سنی، با هر پوزیشن روحانی که هستی احتمال گناه هست. موعظه گناه همیشه برای آزادی میاد، چرا که با رحمت میاد. اگر این رحمت رو ما درک کنیم، اگر این بخشش رو ما درک کنیم، به راحتی میتونیم حتی آنانی که به ما بدی کردن رو ببخشیم. پس شفا داره. شفایی نیستش که فقط شامل من میشه که گناهان بخشیده میشه، از من شامل شماها میشه، از شما به دیگران میرسه و این گونه هستش که نام خدا جلال پیدا میکنه. بریم با هم انجیل متی 18 21 الی 35 رو داشته باشیم. میتونید بخونید یا چراغ وسط رو گرم روشن. بله، انجیل متی 18 21 الی 35. این برمیگرده به موقعیتی که پتروس داشت وقتی که از مسیح سوال میکنه که برادرم رو که منو آزار میده چگونه عمل کنم، و مسیح به پتروس میگه چند بار ببخش؟ 7 مرتبه. درسته. حالا اینجا موقعیتش عوض میشه. بفهم. آنگاه پتروس نزد او آمده گفت خداوندا، چند مرتبه برادرم به من خطا ورزد، میباید او را آمرزی، آیا تا 7 مرتبه؟ عیسی به دو گفت تو را نمیگویم تا 7 مرتبه، بلکه تا 77 مرتبه. منظورش هرگز 490 بار نبوده مسلمن. منظور مسیح این هست که داره بهش ختمش رو میده که سرشت تو از خدا، ذات تو از خدا اومده، تو تولد تازه قراره بگیری، هنوز روح القدس رو نگذاشتش، پری روح القدس رو نداشته هنوز پتروس. پس بنابراین تو نمیتونی نبخشی، تو مدام باید ببخشید. 7 میدونیم که رقم کامله، ما باید مثل خدا باشیم. متی 5:48 میگه مانند خدا استغفر الله نداریم، خدا نمیشیم، ولی قرار ما در ذات خدا نیز این قوت رو بگیریم تا دیگران رو ببخشیم، دیگران رو محبت کنیم. بله. از آن جهت ملکوت آسمان پادشاهی را ماند که با غلامان خود اراده محاسبه داشت، و چون شروع به حساب نمود شخصی را نزد او آوردند که 10,000 قنطار به او بدهکار بود. پس عیسی مسیح داره مثالی رو میزنه تا فکر رسول رو جایی قرار بده که اگه نمیتونی ببخشی، یکی از دلایلش غروره، چون ادعا داری حق با توست. تا زمانی که ادعا داری حق با توست دلایل منطقی داری، اما امروز حق من مسیحه. اگر من مسیح رو پذیرفتم، مسیح رو قبول کردم و مسیح به خاطر گناهان من روی صلیب رفت و مرد، پس حق من مسیحه. آنچه که مانع این میشه من نبخشم، یکیش غروره که همش حق با منه، اون گناهکاره و من بیگناه هستم. و اینجا هستش که هرگز ما نمیتونیم روحیه بخشش رو داشته باشیم. باز شاعری میگه در این دنیای بیحاصل چرا مغرور میگردی، سلیمان گر شبی آخر نصیب مور میگردی. بگیم ما چقدر سال عمر میکنیم؟ بیشتر از 500 سال. ما 500 سال عمر میکنیم، شما چند سال عمر میکنیم؟ ما همین حوله هاش. بله. بیشتر که عمر نمیکنیم که بخوایم بایستیم و بگیم حق با من هست فقط. بله. و چون چیزی نداشت که ادا نماید، آقایش امر کرد که او را با زن و فرزندان و تمام مایملک او فروخته طلب را وصول کنند. پس آن غلام رو به زمین نهاده او را پرستش نمود و گفت. پس در ابتدا اون انصاف رو داره معرفی میکنه. درسته که این یک مثاله، مسیح داره شریعت رو میگه، مطابق شریعت ما گناهکاریم، از شریعت هم که بیایم بیرون بازم گناهکار میشیم. داریم میگه مطابق اون شریعت، اون قانون، این شخص پولی رو گرفته باید میداده، انصافه، نداده، پس حالا داره محکوم محاکمش میکنه. بله. ای آقا، مرا مهلت ده تا همه را به تو ادا کنم. آنگاه آقای آن غلام بر وی ترحم نموده او را رها کرد و قرض او را بخشید. خیلی جالبه، التماس نکرد، خودش رو به زمین نزد، لباسش پاره نکرد، 1,000 تا دروغ نبافت، فقط گفت من فرصت بده. ما وقتی در حضور خدا میریم همینه،
خداوند اشتباه کم گناهی کردم به من فرصت بده تا دیگه خداوند در این دام گناه قرار نگیرم، فقط منو ببخش تمام، حتی اینکه دیگه گناه هم نمی کنم از این قولا ندیم. او خداوند قدرت بده، قوت بده که گناه نکنم، اگر نه بازم گناه میکنم، بازم اشتباه میکنم، چون انسانم و چون زندم، شاید مرده باشیم دور از شما دیگه گناه نکنیم. بله، لکن چون آن غلام بیرون رفت، یکی از همقطاران خود را یافت که از او 100 دینار طلب داشت. او را بگرفت و گلویش را فشرده گفت طلب مرا ادا کن. پس آن همقطار بر پاهای او افتاده التماس نمود، گفت مرا مهلت ده تا همه را به تو رد کنم. اما او قبول نکرد، بلکه رفته او را در زندان انداخت تا قرض را ادا کند. چه اتفاقی افتاد برای شخص توبه کار؟ غرورش، عدم درک رحمت خدا. اگر من و شما امروز به مسیح ایمان آوردیم، تعمید گرفتیم، حتی خدمت میکنیم، من از خودم میگم درک درست از رحمت خدا را ندارم، توبه من ثمره نمیده. این شخص درک درستی از رحمت خدا ندارد. چرا که رحمت خدا با خودش برکاتی رو میاره، از جمله آمرزش از گناهان، مزمور 25:7. میتواند در حضور خدا بیاید، مزمور 5:7. میتونست این شخص بیاد حتی پیش خود همین اربابش بگه الان یه نفر اینجوریه من چیکار کنم. امید و اقتدار تازه مییابد، مزمور 21:7. در طول ایام زندگی امنیت خواهد داشت، مزمور 23:6. نجات و رستگاری برای او مهیا میگردد، مطابق مزمور 6. دعاهای او اجابت می شود، مطابق مزمور 27:7. آرامش در زندگی او ساکن خواهد بود، مطابق مزمور 63:7. و تمام زندگی او پر از امنیت میشه. اما چون درک درست از رحمت خدا نداشت، نتوانست دیگران رو ببخشه. پس اگر نمیتونیم ببخشیم، نقطه ضعفت رو پیدا کردیم. امروز میگی بعد رسول، آخ تو نمیدونی این خواهرم، همسایم، منیجرم، وقتی که داری این گونه فکر میکنی هنوز عمق درک رحمت خدا رو متوجه نشدی. اگر متوجه شده باشی میبخشی، رهاش میکنی، فراموشت نمیشه، اما قرار نیست دیگه رله کنی، هی تکرارش کنی، میری تو دستای خدا من. بله، چون همقطاران وی این وقایع را دیدند بسیار غمگین شده رفتند و آنچه شده بود به آقای خود باز گفتند. آنگاه مولایش او را طلبیده گفت ای غلام شریر، آیا تمام آن قرض را محض خواهش تو به تو نبخشیدم؟ پس آیا تو را نیز لازم نبود که بر همقطار خود رحم کنی؟ منظور مسیح هرگز این نیست، چون توی این داستانی که داره میگه چون اون بخشیده این باید ببخشه، منظور درک رحمته، درک فیضه، درک محبت هست. باز اشارهش به اون هست، این که حالا اون ارباب بخشیده، خب تو هم باید اونو ببخشی، این دوباره میشه جبر و زور. خیر، درک این موضوع هست. بله، چنان که من بر تو رحم کردم، پس مولای او در غضب شده او را به جلادان سپرد تا تمام قرض را بدهد. به همین طور پدر آسمانی من نیز با شما عمل خواهد نمود. متأسفانه مطابق کلام خداوند که در انجیل متی 6:14-15 میگه اگر نبخشی بخشیده نخواهی شد. بله، اگر هر یکی از شما برادر خود را از دل نبخشد. آمین. آمین. میتونیم برای این قسمت کلام خدا دست بزنیم. یکی از سوء تفاهمات دیگه که نسبت به رحمت خدا، فیض خدا، اینکه مردم نجات پیدا میکنن به توسط مسیح، این هست که تصور بر این میره عیسی مسیح مطابق انجیل یوحنا 3:16 اعلام میکنه خدا یگانه پسرش داد، هر کس به او ایمان بیاره هلاک نشه، حیات داشته باشه. خب مشخصه افرادی مثل ما، ولی بقیه چی میشن؟ متأسفانه سوء تفاهم اینه که خیلی ها اینجوری تفسیر میکنن، میگن عیسی مسیح وقتی روی صلیب رفت گفت خدای پدر از گناه اینان بگذر زیرا اینان نمیدانند. من میخوام این آیه رو دوباره مطابق آنچه که در کلام هست بخونم. لوقا 13:34 میگه عیسی گفت ای پدر اینها رو، کدوما رو؟ اینا رو، اینجا نه اونجا، اینجا، اینا رو اشاره کرد، اشاره به مکان میکنه، اشاره به زمان داره میکنه، اینایی که اینجا هستن رو داره میگه،
نگفت آیندگان رو. مسیح صحبت از آیندگان میکنه، میگه اینایی که اینجا هستن روح القدس رو ندارن، چون شاگردان فرار کردن رفتن، هیچ کس برای مسیح نایستاد. میگه اینها نمیدانند چون هنوز روح القدس نیامده، هنوز پنتیکاست نیامده. عیسی گفت ای پدر اینها را بیامر، زیرا که نمیدانند چه میکنن، رفتار و اعمالشون رو متوجه نیستن چه کار دارن میکنن. اما این داله برای نیستش که عزیزان امروز ما شاهد هستیم افرادی مانند داعشی ها میان سر مسیحی‌ها یا مردم دیگه با دیگر باور دیگه رو میگیرن سرشون رو میبرن، یا نظام اسلامی 41 سال هستش که داره ظلم میکنه، اعدام میکنه هر روز، یا برفرض کشورهای کمونیستی بر علیه مسیحی هستن، یا اصلا ظلمی که ربطی به هیچ ایده و هیچ عقیده و هیچ باور الهی نداره، ظلمی که هست. شما فکر میکنین این ظالمین نمیدانند؟ اینا میدونن، میدونن. شما 10 دقیقه وقت که میرید روی موبایلت، روی فیسبوک، روی اینستاگرام، حداقل با 5 تا آدم اندیشمند و خردمند آشنا میشی که نکات و مطالب بسیار خوبی رو دارن میگن. آیا یاد نمیگیرید؟ شاید قدرت اجرایی در ما ضعیف باشه، اما یاد نمیگیریم. پس مردم جهان خوب میدونن، خوب و بد رو خوب تشخیص میدن. پس امروز ما نمیتونیم بگیم چون اونهایی که امروز ظلم میکنن، ستم میکنن، گناه میکنن، بدی میکنن، اونها جزو کسایی هستن که نمیدونن، و چون نمیدونن بیگناه هستن. هرگز این گونه نیست. و هوشیار باشیم، من و شما امروز خوب میدونیم، مواظب رفتارمون باید باشیم، مواظب اعمالمون نیز باید باشیم که چگونه عمل کنیم. اما نسبت به مردم دنیا این گونه نیستش. در انجیل یوحنا 3:18 علنا میگه آن که به او ایمان آرد، یعنی به عیسی مسیح، بر او حکم نشود، یعنی من و شما، اما هر که ایمان نیاورد الان بر او حکم شده است، به جهت آن که به اسم پسر یگانه خدا ایمان نیاورده است. پس خوشخیالی هم نمیتونیم بکنیم، امید هست برای نجات. کلام خدا میگه تو به اهل خانوادت نجات پیدا میکنی، اما باید همت کنی خبر خوش نجات به دوستت، به فامیلت، به خواهرت، به برادرت برسونی تا بشنوه. ما شاهد هستیم، هرچند از موقعیت پرفروشترین کتابی که کتاب مقدس بوده توی جهان در آوردن، به خاطر اینکه هر ساله پرفروشترین کتاب هست، اما پرفروشترین کتاب امروز کتاب مقدس هستش. تمام رسانه هایی که هستن هر کدوم قسمتش الان سهمی دارن مسیحی ها، اما ایمان نمی آورن. آیا ما میتونیم بگیم اونها نمیدانن؟ خیر، هرگز این گونه نیست. اونها میدونن، تصمیم گرفتن که ایمان نیاورن. ظالمین میدونن ظلم بده، گناهکارا میدونن گناه بده، اما تصمیم گرفتن که در گناه باشن و نمیتوانن از اون دور بشن، چرا که به دنبال حقیقت نیستن تا حقیقت اونها رو آزاد کنه. بریم با هم دیگه 2 قسمتی از سرشت ازلی رو داشته باشیم. ما بروشور نمیدیم به خاطر همین موقعیتی که در کرونا داریم، اما 2 قسمت قسمت اول نسبت به سرشت ازلی که برای هفته گذشته بوده، بازگشت به سرشت ازلی با میلی راسخ به حقیقت و اعتراف به ایمان به عیسی مسیح امکان پذیر هست. البته اینجا رو ما حالا اصلاح میکنم، هست گذاشتیم، میدونم درست کردید یا نه، امکان پذیر هست و حاصل آن تجلی محبت خدا در زندگی شخص میباشد. پس اگر من محبت میگیرم از خداوند، این رو میدونم مسیر زندگی من در محبت است و خدا اینجا جلال پیدا میکنه. فقط من محبت نمیشم، مهطلب نیستم، محبت بشم، محبت رو به دیگران میدم. نکته دوم که برای درس امروز هست، بازگشت به سرشت ازلی با توبه راستین به گناهان که توبه قلبی هست، حقیقی هست، و اعتراف ایمان به عیسی مسیح امکان پذیر هست و حاصل آن تجلی رحمت خدا در زندگی شخص می باشد، که شخص تو زندگیش رحمت داره نسبت به همسرش. اگه سوء تفاهم میشه بلا فاصله کینه نمیگیره نسبت به بچه هاش، نسبت به دوستانش، در هر موقعیتی که هست شما محبت و رحمت رو در وجود اون شخص می‌بینید. حتی به روی خودش نمیاره که بگه من در شرایطی هستم که نمیتوانم نسبت به این موقعیت گذشت داشته باشم، بلکه گذشت با او خواهد بود و به هیچ وجه ما نمیتونیم. شاید گناهی که میکنیم
اون گناه رو به نوعی بتونیم ما پنهان کنیم، اما نبخشیدن رو، عدم رحمت رو نمیتونی شما، چون به هر حال عده‌ای هستن متوجه میشن که بخشش در دل شما نیست و چقدر بیشتر خدا. شاید کسایی که زن دوم دارن تا زمانی که زنده هستن کسی نفهمه اینا زن دوم دارن. تو را شنیدین از این موضوعات؟ من بسیار شنیدم. وقتی طرف مرده متوجه شدن که این شخص یه زنم داشته، بچه‌م چه بسا داشته. مردی که لحظه های آخر عمرش داشته میگذرونده و سنش رو صدا میکنه تو اون حالت، میگه بیا میخوام بهت یه رازی رو بگم. میگه میدونم نمیخواد بگی. میگه نه نه آروم نیستم، باید یه چیزی رو بهت بگم. میگه خب بگو چی شده. میگه راستیتش من در غیاب تو یه زن دیگه هم گرفته بودم اینا. میگه خب میدونم. میگه میدونی کی میدونی؟ از کی فهمیدی؟ میگه همین امروز فهمیدم. برای همین خودتو اذیت نکن، آروم باش تا این مرگ موش راحت کار خودشو بکنه. اینو بدونیم، اگر ما گناه رو پنهان کنیم نبخشیدن رو نمیتونیم، چون تو رو اذیت میکنه، باعث آزار تو میشه، رابطه ها رو میشکنه و اون آرامش رو و اون امنیت رو ازت میگیره. پس هرگز همون گونه که میریم در حضور خدا بخشیده میشیم، همون گونه این قوت رو از خدا بگیریم تا دیگران رو ببخشیم و در اون رحمت باشیم. دوم به تواریخ 7:14 رو اگر لطف کنه پرویز جان بذارید سپاسگزار میشم، که من این کلام رو برای کشور عزیزم ایران میخوام. چرا که میدونیم با خرافه، با باور دروغین اسلام، با پیروی از توجیهاتی که خود دولت تشویق میکنه، خودشون توجیه میکنن، گناهان به عنوان گناهای مصلحتی و و و دزدیهای مصلحتی امروز دلیل گناه بزرگ در ایران شده و ایران آزاد نخواهد شد تا زمانی که ملت ما توبه کنن، از باور اسلام توبه کنن، از دروغ توبه کنن، از گناهانشون توبه کنن تا شفا بیابن. اینجا هرچند اشارش به قوم اسرائیل هستش، اما اشارش به امروز وضعیت سرزمین ما نیز هست که اعلام میکنه اگر قوم من که به نام من خوانده میشوند نزد من دعا کنند و توبه نمایند و از راه‌های پلید خود بازگردند، آنگاه من از آسمان‌ها خواهم شنید و گناهان ایشان را خواهم بخشید و کامیابی، که می‌گیم کامیابی منظور رستگاری هستش، و کامیابی به سرزمین آنها خواهم داد. که این متعلق به ایران عزیز ما هست. مشروطه برای اینکه برای ایران دعا کنیم، مشروطه برای اینکه خبر خوش نجات رو به مردممون بدیم و مطمئن باشیم که خداوند اونها رو برکت میده تا هم بخشیده بشن هم رحمتی در دلشون باشه. آخرین آیه هم لطفاً بشنویم، کلوسیان 3:12-13، که مسئولیت ما ایمانداران هستش. میتونیم لامپای وسط رو روشن کنیم؟ سپاس می‌کنم. کلوسیان 3:12-13. اگر نمیتونی ببخشی شخصی رو، خواهش میکنم قبل از اینکه به بدیهاش، به اشتباهاتش، به گناهانش فکر کنی، به محبتاش فکر کن. شما شخصی رو که نمیتونی ببخشی، یعنی باش رابطه داشته باشی، دوستته، همکارته، توی خانوادت هست، پس اون محبتهایی با تو داشته، مجال اینو نده به بدیهاش فکر کنی. در ارمنستان، مردمی که در ارمنستان هستن، بین ارامنه عزیز یک مثال خستش، روبن عزیز خندید خوشحال شد، حتی ارامنه عزیز ما اینجا داریم. میگه دوست به سر نگاه میکنه و دشمن به پا نگاه میکنه. به بدیهای هم تا زمانی که نگاه میکنیم نمیتونیم ببخشیم، ولی زمانی که به خوبی ها و به نیکویی های هم نگاه میکنیم، بخشش وجود ما رو خواهد گرفت. بله؟ 3:12-13. پس مانند برگزیدگان مقدس و محبوب خدا، احشای رحمت و مهربانی، تواضع و تحمل و حلم را بپوشید و متحمل یکدیگر که همه اینها رو ما از روح القدس خواهیم داشت. تو از اون پر نشیم هرگز نمیتونیم. بله؟ همدیگر را عفو کنید، هرگاه بر دیگری ادعایی داشته باشید، چنان که مسیح شما را آمرزید، شما نیز چنین کنید. آمین، آمین. که غیر از این هم هیچ راهی ما نخواهیم داشت. آمین. لطفاً